سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامو. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش کیف دهان فلزی رو ببینیم که این سایز دهان فلزی که من استفاده کردم خیلی بزرگه، تقریبا میشه گفت بزرگترین سایز فکر میکنم و همه چی توش جا میشه. نکته بعدی که داره این کیفی که من بافتم دسته متحرکشه که خب میتونین ببافین و وصلش کنین و زیبایی کیف رو چند برابر کنین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج دارین به یک دهان فلزی دوختنی که یه سری سوراخ داره روی هر تیکش و خب من از سایز فکر می‌کنم 20 سانت استفاده کردم. سایزهای مختلفی از توی بازار که میتونین تهیه کنین. و واسه این بافت نکته‌ای که هست بچه‌ها، این روند بافت، این آموزش حتما مهره سایز 10 استفاده کنین. من از تیله استفاده کردم که بافت با تیله دیگه نتیجه رو خیلی ایستای خوبی داره و قشنگ محکمه. پس حتما مهراتون سایز 10 باشه و سایز 8 و 12 و اینا استفاده نکنین. این آموزش فقط روی سایز 10 جواب میده. من تقریبا 300 گرم تیله استفاده کردم. همچنین از نخ ماهیگیری شماره 6 استفاده کردم. من تقریبا فکر میکنم 30 متر شد. خیلی خوب بچه‌ها، قبل از اینکه بافت کار رو شروع کنیم باید یک نکته رو بهتون بگم. دهان فلزی که تهیه کردین، حالا جدا از سایزش و همه اینا، باید یک چیزی رو در نظر بگیرین. ببینین این دهان فلزی ها رو که تهیه میکنین، هر کدوم از این دهان فلزی ها شامل 2 نیمه است. میبینین این نیمه اول، این نیمه دوم که وسطش یه فضای خالی بین هر نیمه هست. خب حالا روی هر نیمه یک سری سوراخ هست. میبینین این سوراخ ها رو؟ میبینید؟ یک سری سوراخ هست که حالا تعداد این سوراخ ها روی اندازه و نحوه بافت ما تاثیر گذاره. حالا به چه شکل؟ اینجا واسهتون یه توضیح میدم، امیدوارم قشنگ متوجه بشین. اینجا میبینین؟ اینجا سوراخ ها رو که داریم مشاهده میکنین، هر 3 تا سوراخ با هم تعیین کننده یک خونه، اینه، یعنی تعیین کننده اینه که ما یه خونه ببافیم. الان ببینین 1 2 3. میبینین الان این 3 تا سوراخ با هم تعیین کننده یه خونه واسه بافت ما هست. نگاه کنین به این شکل. فرض کنین الان این نیمه جلوتونه، من این شکل بکشم که این نیمه است. فرض کنین این نیمه است این. خب حالا یک سری سوراخ اینجاست. خب حالا اینجا رو فرض کنیم که بتونیم زوم کنیم. هر 1 2 و 3 تا سوراخی این تعیین کننده یک خونه است. اوکی بچه ها، حالا باید بشینین بشمارین ببینین که چند تا 3 تا دارین. واسه من خب این نیمه من شامل 54 تا سوراخه. خب حالا این 54 از خوش سعادتی من، خب این مضرب 3، یعنی تقسیم بر 3 که بکنی خب میشه 18 تا. خب ولی ممکنه این تعداد سوراخ ها مضرب 3 نباشه واسه شما، یعنی همینجوری شروع کنین 3 تا اینجوری 3 تا به این شکل شروع کنین شمردن. خب همینجوری 3 تا بشمارین جدا کنین، ولی یه سوراخ خب یا 2 تا دونه سوراخ اضافه بیاد. حالا شما به تعداد اون 3 تا که ببافیم، مثلا اینجا 15 تا دونه از این 3 تا یا بوده، شما اینو در نظر بگیرین 15 تا خونه و بعد بر اساس اینکه سوراخ اضافه‌ای دارین یا نه یه خونه دیگه اضافه تر ببافین. حالا چه یه دونه سوراخ اضافه دارین چه 2 تا دونه، یه دونه اضافه کنین به تعداد این 3 تایاتون و به اون اساس ببافین.
خب مثلا من اگه اینجا 18 تا دونه از این گروه های ستایی داشتم، گروه های ستایی سوراخ، و یه دونه یا 2 تا دونه سوراخ اضافه هم داشتم، بعد 19 تا خونه میبافتم جای 18 تا. خب این هم واسه بچه‌هایی که اگه مضرب سوراخاتون 3 نبوده باشه. حالا با توجه به این نکات بیاین که بافت رو ادامه بدیم. اینجا تقریباً 2 متر نخ جدا کنیم و بیاین که شروع کنیم به بافت. برای شروع 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل که سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره کنین، دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه ما که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ بندازین و با سومی ببافین. ببینید به این شکل 2 تا رو انداختم دو تا سرنخم. حالا سومی رو میارم میندازم داخل یه سرنخم، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافم. به این شکل همسر میکنم و بعد میکشم. خیلی خوب، به این شکل دومی خونه‌تون هم تشکیل میشه. حالا همین روتین این خونه دومیه رو هی باید تکرار کنین. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره بردارین، 2 تاشو بندازین داخل این 2 تا سرنخ، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ و با سومی ببافین. ببینید بچه ها به این شکل سومی رو میندازین داخل یه سرنخ، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر میکنین و بعد میکشین. به این شکل سومی خونمون هم تشکیل شد. بچه با توجه به اون نکته‌ای که بهتون گفتم از روی سوراخ‌های دهان فلزیتون متوجه بشین، بریم بافتتون رو ادامه بدیم با همین روتین. خونه آخرتون رو که هر تعدادی هست که خودتون محاسبه کردین بیاین که با هم دیگه ببافیم. این وسط اگه نختون هم کوتاه شد با توجه به این ویدیو که الان تایملاینش میاد روی صفحه، نختون رو رد کنین، اضافه کنین و ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا 17 تا خونه بافتم. الان رسیدم به خونه آخرم، خونه 18ام. واسه بافت خونه آخر از ردیف اولم 3 تا دونه مهره برمیدارم. اینجا 3 تا دونه مهره رو بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. به این شکل. به این صورت اولین ردیف من که حاوی 18 تا دونه خونه هست تکمیل شد. الان میخوایم وارد یک روتین بشیم و ردیف دوم رو ببافیم. حواستون باشه این ردیف مهمه، شروعش پایانش و ردیف‌های وسطش. این ردیف رو هی قراره تکرار کنیم. واسه شروعش 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل این سرنخ سمت چپ. ببینید بچه الان یه سرنخ داریم به سمت بافتتون و یه سرنخ داریم به سمت بیرون بافت. هر 3 تا رو بندازین داخل این بیرون بافتیه و ببافین. به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. واسه ردیف‌های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که نخ پایین رو از مهره کنارش رد کنیم. 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین.
به این شکل دومی خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد. ردیف‌های بعد رو با همین روتین یعنی چی؟ یعنی نخ پایین از مهره کنارش رد میشه، 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. حالا همین روند بافت رو ادامه بدین تا برسیم به خونه آخر از ردیف دومتون. نختونم کم اومد ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ رو ببینین و من میام که خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه‌ها، من رسیدم به آخرین خونه از ردیف دومم. اینجا بچه‌ها نخ پایینتون رو مثل همیشه از مهره کنارش رد کنین در وهله اول به این صورت. حالا اینجا 2 تا دونه مهره‌تون رو بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل نخ پایین و ببافین. به این شکل بچه‌ها. اینم از اتمام ردیف دوم. حالا روتین این ردیف رو داشته باشین، شروعش پایینش ردیف‌های وسط. حالا همینجوری شروع کنین ردیف روی ردیف بافتن تا جایی که به ارتفاع مورد نظرتون برسین. من میرم هر جا به ارتفاع مورد نظرم رسیدم و به تعدادی که دلم میخواست میام که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنین. خیلی خوب بچه‌ها، نگاه کنین. من همینجوری که میبینین 1 ردیف، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا، 8 تا و 9 تا ردیف بافتم. حالا اینجا میخوایم با هم دیگه ادامه بدیم و این رو به دهان فلزیمون وصل کنیم. به این دهان فلزی این رو یه لحظه بذارین کنار. دهان فلزیتون رو باز کنین. ببینین دهان فلزی یک قسمت رو داره و یک قسمت پشت که به این شکل میبینین. این رویه این نقوش اینا معمولا داره. خب اینو از رو جلوی خودتون قرار بدین به این شکل. ما الان میخوایم این رو به یکی از نیمه هامون وصل کنیم. یعنی الان تمرکز ما روی یکی از این نیمه هاست. خب اینجا اول تقریبا 3 متر نخ جدا کنیم. بچه به همین اندازه جدا کنیم، بیشتر میتونیم ولی کمتر نه. میخوایم این اتصال رو یک باره انجام بدیم چون نخ و اینا نخوایم دوباره رد کنیم و اضافه کنیم، سختمون نشه. حالا بچه ها اول بیاین نختون رو از نگاه کنین اجازه بدین از اولین سوراختون روی دهانه رد کنین. ببینید بچه این قراره به این شکل وصل بشه روی دهانتون. نگاه کنین این شکل. حالا اینجا همینجور که میبینین ما یه سر نخ بالا داریم به سمت روی دهان فلزی، یه پایین به سمت پشت دهان فلزی. این که نخ پایینتون رو در حد 30-40 سانت بذاریم باقی بمونه. خب و با دستتون این رو به هی نگه دارین از 30-40 سانت کمتر نشه، نذارین این کوتاه بشه خیلی. خب حالا در ادامه متوجه میشین. حالا این سرنخ بلندتون رو بافتتون رو بیارین و نگاه کنین این مهرهای این لب رو میبینین. این 18 تا دونه واسه من مهرهای لبم رو با اینا کار دارم. این اولیشه. خب این نخ بالا رو از این مهره رد کنین به سمت اینجوری که بهتون نشون میدم به این شکل. اون سر نخ رو حواستون باشه کوتاه نشه، اصلا کلا در اومد. اونو با دستتون نگه داریم بچه. خب به این شکل. الان یه همچین حالتیه. این نخ بالامونه که رفته
داخل این اولین مهره از این بافتمون و حالا همین نخ بالا رو بچه هی حواستون به این نخ پایینه باشه که در نیاد. خب این نخ، همین نخمون رو که رفته داخل مهره رو، خب ببینید ما از این سوراخ اولیه رد کردیم نخمون رو. حالا سوراخ دوم، سوراخ سوم، دوباره همین نخ بالا رو از این سوراخ سومیه رد کنیم به سمت پشت کار و بکشیم. خیلی خوب بچه ها، به این شکل میبینید یه سوراخ اون وسط نخی ازش رد نشده. حالا اینجا بچه ها باید چی کار کنیم؟ حالا اینجا ببینید بچه ها، ما الان داخل سوراخ سوم هستیم. حالا نختونم اون پشت کار هست، پشت دهان فلزی. از همین پشت نخ رو بیاریم بالا. به چه شکل؟ از سوراخ کناریش، یعنی از سوراخ چهارم روی دهانم. به این شکل میاد روی کار. بچه اینجا هر مرحله رو محکم بکشین. توی دهان فلزی احتیاجه که محکم بکشین، چون که ببینیم بچه ها از اون پشت الان این نخ رو میبینیم. بذاریم من تلاش کنم. این نخ رو میبینین الان اینجا. این باید قشنگ نخ رو بکشین که این بچسبه به دهان فلزیتون، خب و کارتون تمیزتر در بیاد. الان این نخ بالای من از این سوراخ چهارم اومده بیرون. حالا اینجا باید چه کار کنین؟ الان نخ من اومده روی دهان فلزی. اینجا باید نخ رو از مهره بعد، دومین مهره، از روی بافتتون رد کنین. محکم بکشین. و حالا اینجا وقتی که نختون از مهره رد شد باید چی کار کنین؟ باید یک سوراخ، ببین سوراخ بعدی نه، سوراخ بعدیش یه سوراخ اونجا بندازین و از سوراخ بعدی نختون رو رد کنین به سمت پشت دهان فلزی که میشه سوراخ چندم؟ بذارین بشمارم. میشه سوراخ ششم. رد کنین به سمت پشت دهان فلزی. خب به این شکل بازم محکم بکشین. بچه اون یکی سر نخ رو، این نخ شورمون که اون پایین هست رو همچنان با دستتون این شکلی محکم نگه دارین. این وسط های کار دیگه این ثابت میشه و میتونین ولش کنین. حالا اینجا باید چیکار کنین؟ نخ من اومد پشت دهان فلزیم. اینجا دوباره بعد برش گردونین روی دهان فلزی. دقیقاً از سوراخ بعدی نخ رو رد کنیم به سمت رو، از سوراخ هفتم. محکم میکشیم. حالا اینجا که نخ من اومده روی دهان فلز، وقتی چیه؟ وقتی اینه که از بافتتون رد کنین، از این سومین مهره. خب حالا که از مهره رد شد، وقتی چیه؟ وقتی اینکه دوباره وارد دهان فلزی بشیم و بریم به پشت دهان فلزی. کجا؟ به چه شکل؟ باید بذارین یکی از سوراخ‌ها خالی بمونه که میشه این سوراخ، فکر می‌کنم سوراخ هشتمه، و از سوراخ بعدی سوراخ نهم وارد دهان فلزی بشیم به سمت پشتش. به این شکل بازم محکم دو سر نخ رو بکشین. حالا بچه اینجا رو به بعد و خودتون بهم بگید که چی کار باید بکنین که قشنگ یاد بگیرین و بتونین ادامهش رو خودتون برین ببافین. الان ما اینجا پشت دهان فلزی هستیم. اینجا باید چی کار کنیم؟ بگید ببینم.
دقیقاً باید نخ رو بیاریم روی دهان فلزی. حالا به چه شکل؟ دقیقاً از سوراخ بعدیتون که خالی هست نخ رو رد میکنیم و میاین روی دهان فلزی. و محکم میکشیم. حالا اینجا باید چیکار کنید؟ بگید ببینم. دقیقاً الان نخمون اومده روی دهان فلزی و وقت اینه که از مهره ردش کنیم. به این شکل از مهره 4ممون هم رد شد. اینجا بگید ببینم اینجا باید چیکار کنیم؟ دقیقاً اینجا باید دوباره بریم داخل دهان فلزی. خب به چه شکل؟ دقیقاً یکی از سوراخ‌ها رو باید جا بندازیم و از سوراخ بعدیش دومین سوراخ وارد دهان فلزی بشیم به سمت پشتش. محکم بکشیم. حالا دقیقاً دوباره رسیدیم به شروع کاری که همین الان کردیم. الان پشت دهان فلزی ما و بریم رو و بریم داخل مهره، دوباره بیایم زیرش و همین رو هی تکرار کنین. همین روتینه که تا الان داشتیم ما هم می‌بافتیم رو هی تکرار کنین تا اینکه کل این مهره وصل به دهان فلزیتون. من آخرین خونم میام که بهتون بگم که چیکار کنین. بچه‌هایی هم که سوراخ‌هاشون مضرب 3 نبود اونا چیکار کنن.